خب ما الان متاسفانه حدود 7 ساله که تورم پشت سر هم حدود 40% داریم. در تاریخ ایران در طول 8 سال 100 سال گذشته 200 سال گذشته ما اینطور حادثه ای رو نداشتیم. 7 سال پشت سر هم ما یه تورم نزدیک 40% داشته باشیم. حالا اونایی هم که ریاضی میدونن و مهندس و اینا 7-40% 280% نمیشه. 7-40% چون تصاعدی میره بالا، تصاعد هندسی میره بالا، حدود الان میشه 720%. 7-40% میشه 720%. یعنی الان یک بخش عمده ای از طبقه متوسط اقتصادی ما رفتن طبقه فرودست شدند و تو معیشت زندگیشون موندن، تو زندگی عادیشون موندن. من قیمت نمیخوام بدم، ولی الان اصلا یک نفر که تو تهران خونه نداشته باشه، با همسر و با حتی یک فرزندم، با ما 40-50 میلیون تومان هم دیگه نمیشه زندگی کرد. حالی کارمند جماعتی که بیچاره حقوقش 15 میلیون هست، 20 میلیون هست، 25 میلیون هست، چه جوری باید زندگی بکنه؟ خب خیلی خیلی سخته. این فشار سنگینی است.